در دومین دور از سیرک انتخابات جمهوری اسلامی مقابل اون محلی که جمهوری اسلامی صندوق رأیی که واسه سیرک انتخاباتش در لندن گذاشته بود یک سری حاشیه‌ها و درگیری‌هایی داشت که در این حاشیه‌ها و درگیری‌ها خبرنگار BBC ژیار گل خطاب به برخی از کسانی که تفکرات ملی و ملی گرایانه دارند اونجا یک سری الفاظ رکیک رو استفاده کرد که بعد اومد در ایکس خودش معذرت خواهی کرد. 48 ساعت بعد مهمان این قسمت از برنامه وضعیت قرمز عاطفه شیخی نسب کسی است که ژیار گل او رو با الفاظ رکیکی مخاطب قرار داد و کلماتی رو نسبت به اون گفت و عاطفه هم خطاب به اون واژگانی داشت. در این قسمت از برنامه وضعیت قرمز با عاطفه مصاحبه خواهم کرد. قبل از اینکه این برنامه رو شروع بکنم با ژیار گل تماس گرفتم. ژیار برگشت گفت به خاطر استانداردهای BBC و نامه‌بازی‌ها و کلا BBC اجازه نمیده با رسانه‌ای دیگر مصاحبه کنن. در نتیجه در این برنامه نمیتونه شرکت کنه. وظیفه رسانه‌ای من بود که با ژیار گل تماس بگیرم. تماس گرفتم. ولی سری صحبت‌ها هم ژیار گل کرده که در ابتدای برنامه قبل از اینکه سراغ عاطفه برم به گفته‌های ژیار هم خواهم پرداخت. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. مامانه بفرست پیشم خواهر خود تو رو نگو چی؟ من خوردم پلیس آفیسر این بخش هایی از صحبت ها و درگیری لفظی بود که بین ژیار گل و عاطفه شیخی نسب در لندن اتفاق افتاده بود. قبل از اینکه برنامه رو شروع کنم همونطور که در ابتدای برنامه گفتم با ژیار گل تماس گرفتم. ژیار برگشت گفت که نمیتونه مصاحبه کنه. BBC این امکان رو نمیده. اما باز هم تاکید میکنم این فرصت برای ژیار گل و BBC فارسی است که حالا خودش وکلای BBC یا اینکه نماینده‌ای از BBC بتونه بیاد در مجله تصویری سینما رکس صحبت بکنه، از خودشون دفاع کنن یا اینکه اگه ادله‌ای دارن بیان مطرح بکنن. ژیار چند تا مسئله رو اشاره کرد. اول از من خواست که بپرسم از عاطفه بپرسم که چرا فیلم از قبل، یعنی از اون لحظه‌ای که داره پخش میشه قبلش وجود نداره که حتما از عاطفه خواهم پرسید. به من گفت که اونجا قسم درگیری این شکلی بوده که به من گفتن بز کویی و بعد من عصبی شدم و این اتفاقات افتاده. ژیار برگشت گفت که نمیدونم بچه‌های سامانه پادشاهی در فضای پابلیک و بین لایو هایی که گذاشته بودن گفته بودن ژیار داره میاد به همسرش فحش بدید، روی همسرش حساسه، به زن و مادرش فحش بدید و این کارو کردن و من رو تحریک کردند. بعد جونم بهتون بگه آها در 24 ساعت گذشته برخی از دوستان ژیار اومدن در ایکس فارسی مدعی شدن که ژیار به اونها گفته که بهش تجاوز شده اونجا، که من اینو از ژیار پرسیدم که اون داخل اون توییتی که زده بود در ایکس خودش اشاره نکرده بود. گفت که بله همچین احساسی داشتم و پلیس پرونده‌ای باز شده، پلیس داره پیگیری میکنه و ما دنبال این هستیم که فیلم‌های کامرای سفارت رو بگیریم، اگه سفارت به ما یا به پلیس بده که بتونیم در اختیار پلیس بذاریم و دیگه همین نکات رو به همسرش فحش دادن. و حالا یه سری نقدها به رفتار ژیار دارم که در طول برنامه خودم خواهم گفت، هرچند که من داخل این برنامه بی‌طرف نیستم، من طرف ملت ایران هستم. اما خب اینم که یک روزنامه نگار بهش تعرض بشه، تعرض کلامی بشه، هرچی بشه، هم باز به عنوان یک روزنامه نگار، به عنوان یک همسنفی تلاش که میکنم که نه، واقعا سعی میکنم صدای همکارانم باشم. هر جا که بهشون جفایی میشه میام سراغ عاطفه. حدودا 30 ثانیه 1 دقیقه خودتو معرفی کن تا بیام سراغ سوالایی که ازت دارم. درود، جاوید شاه، عاطفه شیخی نسب هستم. همونطوری که فرمودم من کیم، هویت دارم، شخصیت دارم. وقتی که میام جلوی یک سفارت من کاملا میدونم کی هستم و اومدم اونجا و 35 سالمه که در مسجد سلیمان به دنیا آمدم. امارات 22 سال زندگی کردم و 4 تا زبان مسلطم، کلی درس خوندم، من بیزنس خوندم، دیپلمای خیلی زیادی دارم که اگه بخوام یکی اسم ببرم خیلی مسخره است، به کسی ربطی نداره این درس من. و اینکه همین در کل.
اوکی، دمت گرم از اینکه خلاصه و کوتاه گفتی. من در طول صحبت هایی که دارم میکنم صدات رو نمیبندم، برخلاف تمام برنامه‌هایی که صدای مهمان رو میبندم تا زمانی که نوبتش بشه، به خاطر اینکه اگر خاصی وسط صحبتم بیای به این خاطر که موضوع حساسه. آقا قضیه چی بوده؟ داستان چه شکلی، یعنی چه اتفاقی افتاد؟ چه جوری بود؟ آیا تو نمیدونم شروع کردی به ژیار گل توهین کردن و بهش گفتی بز کوهی و اینجور چیزها رو بهش گفتی، عصبانیش کردی که اون به سمتت اومده و اینکه واژگان و الفاظ رو به کار برده؟ قبل از اینکه پاسخ بدی اجازه بده من توییتی که یعنی در ایکس خودش ژیار گل نوشته که آنچه که یعنی 24 ساعت 48 ساعت بعد از که این اتفاق افتاد، نوشته که آنچه از زبان من روز جمعه مقابل کنسولگری ایران بیرون آمد نه تنها از لحاظ حرفه‌ای، مهمتر از لحاظ انسانی تحت هیچ شرایطی قابل قبول و قابل توجیه نیست. بسیار متاسفم که گفتار من شما را آزرده. صمیمانه پوزش می‌خواهم. متاسفانه نتوانستم در آن شرایط حاکم در مقابل فحش‌های جنسی و فلان و بیسار اینا خودم رو کنترل بکنم و برای پوشش اعتراضات رفته بودم به کنسولگری و بیش از 26 سالی که رأی ندادم و نمیدونم پرونده‌ای باز شده داخل پلیس و فلان و بیسار. اینم واکنشی است که ژیار داشته در این ایکس خودش، در این نوشتش به تجاوز بهش اشاره نکرده، اما همکاران سابقش که دوستان نزدیک ژیار هستن، همکاران سابقش در BBC در ایکس فارسی به این قضیه پرداختن و من شخصا به این خاطر که خود ژیار اشاره نکرده بود از ژیار پرسیدم و گفت که بله احساس کردم که همچین چیزی بوده و با پلیس حالا در میون گذاشتیم و پرونده‌ای شکل گرفته. قصه چه بود عاطفه؟ قصه از اینجا بود که من مثل بقیه هموطنام و همیشه قلبم میتپه برای وطنم، فرق نمیکنه چه شهری باشه، وطن من ایرانه. وقتی میرم اونجا، من اینجا زندگیمو راحت دارم، همه چی دارم، فقط دلم میسوزه. چرا؟ چون من یک مادرم، یک دختر دارم، به جز یک دختر خودم 13 سالش دخترم، یک دختر دیگه دارم که 22 ساله هست و به فرزندخوندگی قبولش کردم و فرق برا من نداره. مهسا، نیکا، کیان، اینا همه بچه های ما بودن، مجید رضا، هر بچه. یعنی الان واقعا مو بر تنم سیخ میشه که اسم این بچه ها رو میارم. فرق نمیکنه، بچه های وطنم و من رفتم اونجا مثل همیشه مزدورا رو شناسایی کنیم که به مردم ایران بفهمونیم اینا ظلم میکنن به شما، خودشون راحت اینجا نشستن عیاشی میکنن در زندگی رفاه همه چی و میان به جای شما رأی میدن. این آقا هم اونجا بود. من اصلا نه آقای گل ژیار گل نمیشناسم واقعا این کیه و اونقدی من اصلا به وسط بیشتر خارجی ها هستم تا ایرانی ها، نمیشناسم آدم ها رو. اومده بود اونجا وایساده بود کنار قشنگ نزدیک به اون 4 تا مزدور عراقی که جمهوری اسلامی آورده بود، مثلا بادیگاردای نوچه های خودشون بود، اونجا بودم. من نگاش کردم سرود شاهنشاهی داشت پخش میشد، همه سکوت کرده بودن، منم داشتم پشت سرم داشتم حرف میزدم. یهو برگشتم دیدم اینطوری داره نگاه میکنه، فکر کردم میخواد بره رای بده، خندیدم نگاش کردم تو چشاش، گفتم میخوای بری رای بدی؟ یه خندید، گفتم بیشرفی میخوای بری رای بدی؟ اومد با لبخند توی صورت من. اگر فیلمی ندارن دلیلش اینه چون کسی فکر نمیکرد این آقا فحش بده. دقیقه 90 که این شروع کرد از ببخشید اگه اجازه دارم من راحت بگم چه گفت، خودشون حرفای خودشونو بگم. اگر منظورت همون صحبت‌هاییه که در اون فیلمی که واسه من ارسال کردی و کار کردم که اون فیلمو پخش کردم، بله. آره منظورت هموناست؟ قبلش اون که مشخصه توی فیلم، قبل از اون در مورد عمه من، مادر من، اصلا فحشای بیار فلان بکنم اینا خیلی زشته. من به شما چیزی نگفتم، من از شما پرسیدم اومدی رای بدی؟ میتونی بگی نه من ژورنالیستم، منم هموطنتم. اومدی مزدورا رو مشخص بکنیم که اصلا نمیخوام بگی مزدور، شما یک ژورنالیست مثلا پروفشنالی. در هر صورت من که فحش ندادم، هیچ کی هم فحش نداد، همه داشتن سرود شاهنشاهی رو گوش میدادن و احترام گذاشته بودن. وقتی که شما میای به یه دختر تو صورتش نگاه میکنی، تو چشماش میگی مادرش فلان، خواهرت فلان، خودت هم بیار. من غیرت دارم، من ایرانیم، آریاییم، نمیتونم اجازه بدم یک آقا. بعد ایشون اصلا قصد و غرض داشت از عمد، وقتی که منو عصبی کردن اومدم جلوشون اون فحشا رو بهش دادم، به من میگه من کردم. آخه من کردی زانم،
تو داری در مورد کردها به من حرف میزنی. من با کردها نون و نمک خوردم، تو اصلا شبیه کردها نیستی. کردهای ایران که کردهای ایرانن همیشه میگن ما ایرانیم، نمیان خودشون جدا بکنن، همیشه مراقب ناموس جانشونن، مراقب مرزهای ایرانن. اگر تو میای این کارو بکنی که کردهای عزیزمون رو بندازی به جون من، نمیتونی، چون من یه رگم کردی میخوره، خانوادم یک رگش خانواده کرده، میدونی، برای همین نمیتونی به من بگی. بعد میای به من فوش ناموس بدی. گیرم شمایی که جلوی پلیس، جلوی اون همه مدیا بچه ها یوی فهمیدن تو داری فوش میدی که دیگه علنی هست. من به شما دارم میگم مادرت، چیز دیگه ای نگفتم، حرف خودتو بهت میگم مادرت. بعد میای علنی دوباره میگی من کردم اما تو فلان. خب زشته، تو داری قومیت کردها رو میبری زیر سوال با این حرکتت. من ایرانی بختیاریم، من منجزی هفلنگم، بیام تو صورتت بگم من منجزی هفلنگم؟ من ایرانیم، اومدیم برای یه چی بجنگیم، نابودی جمهوری اسلامی. اگر تو با من میجنگی پس مطمئن باش تو هم با جمهوری اسلامی، تو هم داری کردهای عزیزمون رو بهشون دروغ میگی. خب یه نفس عمیق بکش، با من که دعوا نداری که عاطفه جان، من دارم باهات مصاحبه میکنم. این نفس عمیق جان. گفتین دوست عزیزمون، خب شما نمیدونین دوست عزیزتون پشت سرتون چی کنه؟ نه نگاه کن، دوست عزیزمون به هر حال من با ژیار گل همکار هستم و با خیلی های دیگه همکار هستم که تفکراتی امروزی که ایستادیم تفکراتمون با یکدیگر. ببخشید من عذرخواهی میکنم میپرم تو حرفتون. ایشون با خانم فکر کنم مسیح علی نژاد رفته بودن گفته بودن شعار ما زن زندگی آزادی. خب آقای محترم، پس چرا بزن بی احترامی میکنی؟ مگه من اونجا وای نسادم برای مهسا؟ من زمانی که مهسای عزیزمون از بینمون گرفتن، این جمهوری چی بگم، من موهامو شیو کردم، من کچل کردم خودمو برای مهسا. بعد تو میای تو صورت من میگی من کردم. تو هیچیت به کردان نمیخوره. خودتو هیچ وقت مقایسه نکن با کردهای عزیزمون، اشتباه میکنی، 100% در اشتباهی. من مثل مادرتم، مثل خواهرتم جلوت. من یه ایرانیم، ایرانی برای هم دیگه قدیم نیست که مثل جمهوری اسلامی بیاین تجاوز بکنین. نه، اینو اصلا قبول ندارم من کلا. اوکی، خب عاطفه، در تماسی که با ژیار داشتم، ژیار مدعی بود که به اون تعرض جنسی شده. یا تعرض جنسی شما یا اطرافیانتون یا دوستانتون به ژیار کردید؟ ببخشید، کل فیلم که مشخصه پشتش هم ما نبودیم، ما نمیدونیم چه کسی انگولیش کرده، دست بهش زده. عذرخواهی میکنم خیلی. نه خواهش میکنم. اینا شاید عادت داشته باشن از بچگی این کارا کرده باشن، یا شاید دوست داشته باشن اصلا ما بکنیم که نمی کنیم، دوست دارن بندازن گردنمون. خلا این به شخصیت خودشون مربوطه، به من مربوط نیست. اما هر کی هم سیبیل داره که باباشون نیست که، هر کی انگشتشون کرد که نباید فاکتورشون برای من بفرستن یا برای یکی دیگه بفرستن، که برای اونی بفرست که کنارش بودی، پشتت بود. چشم، من اینو حتما به هر حال برنامه رو خواهند دید، فاکتور رو واسه همون شخص خواهند فرستاد و واسه شما نخواهند فرستاد و من اینجا نمیخوام در پوزیشن قرار بگیرم. ببخشید عذرخواهی میکنم. اصلا نمیخوای بذاری من صحبت کنم؟ بگو. نه بگو عزیزم، بگو. شما نخواه خواهر مادر ما رو ببری یه جا، نمیخواد کسی بیای بگی ما کسی رو به ما دست زده. الان منظورتون من بودم یا شما؟ نه اوکی، خب حالا اگه اجازه میدید چند ثانیه هم من صحبت بکنم. آره متشکرم، مرسی. من ولی صدات بازه، اگر خواستی تو حرفم بپری به خاطر حساسیت موضوعی که هست و عصبانی هم هستی و میتونی هر لحظه یه واکنشی داشته باشه، صداتو نمیبندم من که بتونی راحت صحبت بکنی سر بحث تعرض رو که ازت پرسیدم که پاسخت رو دادی. به هر حال ژیار برنامه رو خواهد دید، اگر واکنشی بخواد داشته باشه که میتونه داشته باشه، اگر بخواد میتونه در برنامه بیاد از خودش صحبت بکنه. آیا تو و یا دوستانت قبل از اینکه ژیار گل این واکنش و این حرف ها رو داشته باشه، خطاب به ژیار گل از اصطلاح بز کوهی برای کرد بودنش استفاده کردید؟ اصلا بعد از اینکه اومد به من فوش‌های رکیک داد و رفت، شاید بچه‌ها داخل، من گردن نمیگیرم کسی رو، شاید داخل بچه‌ها یه چی گفتن عصبی شدن، اما منطقی آقا یه کسی بیاد به ناموس شما جلوی شما فوش بده، شما وای میسی نگاش میکنی، بهش آب نبات میدی، میگی بفرما؟
خب نگاه کن سر بحث فحش و اینا که به هر حال رفتار ژیار رو با اینکه دوست من هست، همکار من هست و همکار من در رسانه دیگر هست، هیچ وقت با یکدیگر در یک رسانه. ببخشید عذرخواهی میکنم. خواهش میکنم. بحث بزرگویی نیست، الان بحث بچه‌هامونن که داخل ایران دارن میمیرن. کاملا حرف درسته. الان میذاری من نقد هامو به ژیار بزنم؟ متشکرم. رفتار ژیار به هیچ عنوان، همونطور که خودش هم در ایکسش نوشته، در یادداشتش نوشته، قابل دفاع نیست. ژیار رفته بوده اونجا، مدعی است که رفته اونجا واسه پوشش خبری، برای پوشش خبری از جمهوری اسلامی که نرفته بوده ژیار، قاعدتا برای پوشش خبری از بچهای معترضی که اونجا ایستاده بودن رفته بوده. عاطفه یکی از بچهای معترضی است که اونجا ایستاده بوده. در نتیجه وقتی برای پوشش خبری معترضینی که مقابل سفارت، حالا در کنسولگری، هر چی که اسمش هست، هر طویله ما جمهوری اسلامی اسمش هست، وقتی که من و یا دیگر همکارانم میریم، حتی اگه توهینم شخص به من بارها شده که در این 19 20 سالی که دارم گزارش دارم روزنامه نگاری میکنم، خیلی وقتها خیلی جا رفتم به من توهین کردن، لبخند زدم، گفتم مرسی بررسی میکنم. به هر حال ژیار این رفتارش اصلا قابل این نیست که آدم بخواد حتی ازش دفاع بکنه، چون دیدم بعد از این که نمیدونم اومد معذرت خواهی کرد و اینها در ایکس فارسی، خیلی ها از فرقه جنون اومدن از ژیار او شرافت تو عشق است و نمیدونم درود به شرافتت. آقا ابتدایی ترین کار ممکن رو ژیار انجام داده. یک، رفتار ناشایست داشته به یک عده که نماینده اکثریتی در جامعه هستند، توهین جنسی کرده، گفته به خاطر کرد بودنم حالا میام فلانتون میکنم. در نتیجه دیگه ابتدایی ترین وظیفه شهروندی و ابتدایی ترین وظیفه اخلاقی خودش رو که بیاد بگه آقا اشتباه کردم، اون رو انجام داده. در نتیجه اینجوری نیایید باد کنید که نمیدونم فلان دمت گرم و فلان. آقا نه، وظیفه شهر، وظیفه انسانی و اخلاقیش رو انجام داده. یه اشتباهی کرده، به اشتباه خودش پی برده، اومده معذرت خواهی کرده. اینکه کسی بیاد معذرت خواهی بکنه دلیل بر جوانمردی و اینجور چیزها نیست. الکی نیایید کاری انجام بدید. هرچند که باز میگم من برای ژیار احترام زیادی قائلم، ولی نقدهای زیادی هم دارم. یکی از مهمترین و بزرگترین نقدهایی که به ژیار دارم اینه که آقا تو بعد از اینکه این اتفاقات افتاد در گزارشی که برای BBC تهیه کردی، صبحم بهش گفتم تو یک رسانه، یک تریبونی اون لحظه دستت بوده که تریبون مخاطب میلیونی داره. حالا BBC هر چی که هست، به من کاری به کارش ندارم، صدای جمهوری اسلامی، بارها هم گفتم و فلان، اصلا به اون به سیاست‌های احمقانه و مضحکش کار ندارم. تو اومدی داخل گزارشی که تهیه کردی برمیگردی میگی که اینجا نمیدونم علاوه بر جلیقه ضد گلوله که ما در جنگ میرفتیم، بعد جلیقه ضد فحش. آقا خودت اومدی قبلش فحش دادی، پس اون جلیقه ضد فحشی که میخوای بپوشی، همکار نازنین و عزیز و خوش صحبت من، برای هموطنان دیگر ایرانی ما هم از اون جلیقه بخر که استفاده کنن، چون خودت هم داری فحش رو میدی دیگه. این قضیه اصلا قابل دفاع، قابل حمایت نیست. من خیلی دوست داشتم که بتونم یه روزنه‌ای باشه که بیام بگم که آقا اینجا از اون حق صنفیم استفاده میکنم و از یک روزنامه نگار میام دفاع میکنم. قبل از اینکه وارد برنامه هم بشم، یعنی که وارد صحبت و مصاحبه با عاطفه بشم، خیلی تلاش کردم یه باگی پیدا کنم، یه چیزی پیدا بکنم. بعد از اون طرف اومده معذرت خواهی کرده که ابتدایی ترین وظیفه هر شخصه که وقتی یک عمل اشتباهی انجام میده معذرت خواهی بکنه. بعد یه دو اومدن میگن او قهرمانی که داره معذرت. آقا چه قهرمانیه دیگه؟ اومده از تریبون، اگر در اون گزارش میگفت که آقا آره نمیدونم جلیقه ضد فحش باید بپوشم، البته واسه اونا هم باید بگیرم، من هم به اونا فحش دادم، من میگفتم اوکی، از تریبونی که داره BBC به باور من حتما باید پاسخگوی این قضیه باشه. به جای اینکه بیان بولتن درست بکنن و نمیدونم تا هر چی میشه سر بچهای سامانه پادشاهی خاله کنن، ول کنم. نمیخوام حمایت از بچهای سامانه پادشاهی در این برنامه بکنم که بگن یک طرف رفت، با توجه به اینکه خود ژیار هم نیست، هرچند که هر شخص روایت خودش رو داره، بدون تردید اگر ژیار هم در این برنامه حضور پیدا میکرد، BBC میذاش حضور پیدا بکنه، روایت خودش رو میداد و اگر ساعت ها هم طول میکشید این برنامه، باز حرف خودش رو میزد. این رو هم بگم که ژیار به داخل لابلای صحبتاش این نکته هم به من گفت و تمام این صحبت ها رو بهش گفتم من به نقل از تو بیان خواهم کرد، که گفت که آقا به BBC فحش بدید، چرا به من فحش میدید؟ چرا نمیدونم به همسر من که فوت کرده فحش داد؟ اون فیلمی هم که ابتدای برنامه گذاشتم هست که لحظه‌ای که پلیس داره میبرتش، یه صدای مردی میاد که به همسرش فحش میده. به هر حال همسرشون فوت کردن، شاید که نه حتما این قضیه هم، ولی خب آدم ها که رفتن اونجا همه عصبانی هستن. حالا در پارت دوم در مورد عصبانیت و حضور در اونجا هم صحبت خواهم کرد. صحبتی داری یا سوالم ازت بپرسم؟
نه 100% فوش توی انگلیس جرم نیست، اما سکشوال هرسمنت همون تهدیدهای جنسی جرمه، فرق میکنه. همسرتون فوت کرده به بقیه زن فوش نده، خجالت بکش. بفرمایید. خب نگاه کن، سر بحث فوش و اینا هم بیام این نکته رو بگم. یه جور حرف میزنن اصلا حساب دارم میبرم از عاطفه، هرچند که فرهنگ بختیاری رو میشناسم و از با بختیاری اصولا بزرگ شدم، دوستان بختیاری خیلی زیادی دارم، موسیقی بختیاری رو خیلی دوست دارم و معشوقه‌های بختیاری هم داشتم در زندگیم و عشق بختیاری رو هم تجربه کردم در زندگی که داشتم و دارم و کلا با فرهنگ بختیاری خیلی حال میکنم، مخصوصا موسیقیشون آبمن علایالدین. نگاه کن عاطفه، الان بیام از این فاز بیام بیرون. من خودم چند روز پیش در اون قسمت دوم اون سیرک انتخابات صبح دوستانم در کشورهای مختلف که مقابل اون محلهای رأیگیری جمهوری اسلامی رفته بودن تماس با میگرفتن که نمیدونم از لحاظ روحی خیلی فضاش فلان و فوش میدیم که خودمون رو آروم کنیم. من برگشتم بهشون گفتم خب این سیاست جای رفتار احساسی و عاطفی نیست. چند ساعت بعدش خودم بلند شدم با یکی از دوستانم رفتم مقابل یک مرکزی در بروکسل در بلژیک، کشوری که زندگی میکنم و ساکن اون هستم، و اونجا به محضی که رسیدم با اینکه تجمعی نبود، خودم و دوستم بودیم، اصلا فضا خیلی وحشتناک بود. وقتی که میدیدم که با لبخند میرن اونجا، انگشت در خون جوانان ما میکنن و بر میگردن میان بیرون و باز پوزخند میزنن، خب نتونستم خودم کنترل کنم. شروع کردم به یکی دو تا واکنش داشتم که یکی از فیلم هایی که یکی از کسانی که رفته بود رای داده بود من می‌خواستم حمله بکنم، اون هم که وایرال شد در سوشال مدیا، من و تو اون رو کار کرده بود و وایرال شد و خیلی روز خیلی بدی بود. یعنی میتونم بفهمم، یعنی بعدش اومدم از تک تک دوستام که بهشون گفتم که سیاست جای رفتار و احساس و عاطفی نیست و جای رفتارهای احساسی و عاطفی نیست، از به تک تکشون زنگ زدم، معذرت خواهی کردم، گفتم نه واقعا اونجا شرایط طوریه که ناسزا گفتن کمترین کاریه که ما میتونیم انجام بدیم. چقدر این فوش دادن ها یک اکت سیاسیه، حالا اکت سیاسی هم نه، چقدر خالی کردن اون خشم است. این که درست میگین، اما من خودم اصلا سیاسی نیستم. من این انسان عادی ام که این زندگی ما رو کشونده در سیاست و مجبوریم الان بجنگیم تا این چیزا از بین بره. خشم، درست میگید. هفته قبلش که اولین انتخابات بود، آره هممون بی نهایت، من همیشه مؤدبم خیلی جاها، اما واقعا هممون قاطی کرده بودیم، میمدن میخندیدن تو صورتامون، فوش میدادن، حتی فیلم ها عکساشونو داریم، تهدیدایی که کردن. بعد از اون ور مثلا ریاکشن های میمدن تهدید میکردن، میرفتن پایین با دوربین میمدن بالا. خب اینا پخش شد، اومدن گفتن بچه های پادشاهی خواب بی ادبن فلان. ما با گروهمون که گارد جاویدان لندن هست حرف زدیم، یک هفته کامل هیچ کدوم از بچه ها بی احترامی نکردن تا ساعتی که بعضی از اشخاصی ورود زدن داخل کردن وسط بچه های ما فوشای ناموسی دادن و فیلم گرفتن و این شد به نام ما تموم شد. و اگر میگن بچه ها فوش میدن، عذرخواهی میکنم اینو میگم، شماها این کسانی که میگفتن فوش ندین همه سنا بالا زمان پادشاه بودن، اون موقع بزرگ شدن، یعنی زیر دست پادشاه بزرگ شدن. ماها جمهوری اسلامی عامل این رفتارمونه، به خاطر اینکه اونجا بزرگ شدیم، میدونیم باهاشون باید چه جوری برخورد بکنیم. فرق ما اینه با شما، ما هم داریم یاد میگیریم از شما که بیادب نباشیم، درسته. اما تنها چیزی که من واقعا زورم اومد، من به این آقای ژیار گل یک کلام بیادبی نکردم. اگر بیشرفی بیادبیه، اگر تو خائنی به خودت میگیری میگی آره من بیشرفم، شروع میکنی حرف زدن. اگر نیست که نیست، هیچی محل نمیدی. وقتی هستی شاید ریاکشنی نشون میدی دیگه، شاید باشی. بعد BBC 100% BBC خودش با جمهوری اسلامی یکیه، هیچ کسی ما بهش میگیم آیت الله BBC، حالا چه خوشتون بیاد چه خوشتون نیاد، اسمش اینه آیت الله BBC و فاند میشه. اومد جلوی ما این کار کرد. کسی که بخواد ایران رو جدا بکنه ایرانی نیست، فرق نمیکنه.
برادر خود منم باشه نیست. زهی خیال باطل که بتونن ایران ما رو چند تیکه کنن یا اینکه جدا بکنن. در مورد بحث رکیک گویی، فحش و بی‌ادب بودن، به باور من استفاده از واژگان رکیک اصلا بی‌ادبی نیست. استفاده از واژگان رکیک در شرایطی که ما هستیم عیناً حق تک تک شهروندان معترض و شهروندان عصبی و سیاسی ایران. کف خیابان‌های ایران هم در 1400 بعد از به قتل رسیدن مهسا امینی حتی در دانشگاه‌های ایران هم مردم از الفاظ رکیک در شعارهاشون استفاده کردن. برنامه‌های متعددی در این مورد ساختم. اون فشار، اون خشم جامعه است که در کلمات و واژگان میاد. به هر حال واژگان در بستر زبان پیشنهاد داده میشن، در بستر نمیدونم در ذخایر زبانی گنجونده میشن در زمانی که آدم بخواد ازشون استفاده کنه. زبان مجموعی از دستگاه‌های قراردادیه برای ارتباط، برای انتقال مفاهیم و مفهوم هست. در نتیجه استفاده از واژگان رکیک انتقال مفهومی رو داره میرسونه، داره رمز و رمزگان و چیزهایی رو داره به مخاطب منتقل میکنه. اگر اینطور باشه بگیم آقا هر کس از کلمات رکیک استفاده میکنه بی تربیت، بی ادب، خب باید بخش عظیمی از ادبیات کلاسیکمون رو بگیم. شاعران کلاسیک مثل نمیدونم سعدی و صائب و بیدل و نمیدونم تک تک اینا رو باید بگیم پس بی ادب بودن، پاکشون بکنیم. همون کاری که جمهوری اسلامی داره میکنه، میاد واژه کون که نشیمنگاه به نشیمنگاه اطلاق میشه رو میاد، جمله‌ام تموم بشه میشنوم صحبت تو، میاد از نمیدونم فرهنگ لغات آنلاین میاد حذف میکنه، میاد سانسور میکنه. در نتیجه آقا این کارو نکنید و فحش دادن، کلمات رکیک استفاده کردن اصلا به معنی بی‌ادبی و بی‌تربیتی نیست. نکته دومی که از دلیلی که من فکر میکنم این اتفاق در روز جمعه مقابل اون طویله‌ای که جمهوری اسلامی گذاشته بود که حالا آدم‌های خودش یا دیگران برن اونجا رأی بدن و در سیرک انتخابات شرکت بکنن، یکی از چیزهایی که بچه‌ها رو خیلی عصبی کرده بود این گزارشی بود که هفته قبلش BBC فارسی کار کرده بود که اومده بود چهره کسانی که من صداتو میبندم نمیذاری صحبتامو بکنم، اومده بود چهره کسانی که اونجا معترض بودن رو محو نکرده بود و چهره کسانی که رفتن رأی دادن به نفع جمهوری اسلامی که برای بقای یک دیکتاتوره چهره اونا رو محو کرده بود. که بعد خبرنگارشون اومد در ایکس فارسی خطاب به سالومه سید نیا یک سری چرندیات گفت، یک سری اتهامات زد، یک سری پاسخهای چرند داد که بعدم پاک کرد اون پاسخهای خودش رو که حالا اسکریناش بود که در سوشال مدیا منتشر شد. فکر می‌کنم یکی از علتهای خشم کسانی که اونجا بودن نسبت به BBC، حالا جدا از تمام پیشین و سابقه‌ای که BBC داره که در راستای تفکرات اصلاح طلبی همیشه کار کرده و به باور من حتی در مسابقه‌ای هم که با علی حمید داشتم چند وقت، میگم علی همدانی چند وقت پیش داشتم، به خود علی گفتم چون که دیگه داخل BBC کار نمیکنه اومده بیرون اما داشت حمایت میکرد، گفتم آقا نه BBC پایگاه اصلاح طلبان است، اصلا تمام چیزای اصلاح تفکرات اصلاح طلبی اونجا دارن کار میکنن و حقوق دارن میگیرن، پول دارن میگیرن. فکر میکنم یکی از علتهای خشمی که عاطفه و دوستانشون نسبت به BBC اون روز داشتن به خاطر اون گزارش بود که به هر حال جون شهروندان رو در خطر انداخته دیگه. تو اومدی کسانی که معترض هستن رو چهرهشون رو گذاشتی، اونایی که به نفع جمهوری اسلامی رفتن رأی دادن که جمهوری اسلامی بهشون ساندیس داد و قربون صدقه‌شون هم میره، چهره اونا رو داری محو میکنی. بگو بابا جان، بگو، میشنوم صحبت تو. فحش عیبه اما فقر اوکیه. فحش عیبه، فحشا اوکیه. فحش عیبه، تجاوز به ناموستون اوکیه. فحش عیبه، دست زدن به ناموستون اوکیه. فحش عیبه. واقعا الان گریم میگیره به خاطر اینکه خیلی چیزا رو مردم نمیبینن، فقط یک فحش رو میبینن. مردم ایران دارن میمیرن، نمیبینن اینو، دوربیناشون رو زوم کردن رو ما. مردم رو ببینین، زجه هاشون رو ببینین، بشنوین. این خیلی شرم‌آوره که ما توی ایرانی هستیم دنبال همدیگه این، به جای اینکه توی ایرانمون دنبال آزادی مردممون باشیم که نمیدونن زندگی چیه، نمیدونن آزادی چیه، نمیدونن قدرت کلام، قدرت بیان چیه، چون حق ندارن حرف بزنن. اگر مادری، پدری به جای اینکه زوم بکنی به یه نفر دیگه فحشاشو نگاه کنی، اون بچه‌هایی که مردن رو نگاه کنی، اونا رو نگاه کنید، مادراشون رو نگاه کنید، پدراشون رو نگاه کنید. چطور میتونید اینقدر بی غیرت باشید به هم دیگه؟ ببخشید. خیلی احمقانه است از اینکه
من به جای اینکه بیام بشینم در مورد مسائل خیلی مهم باید صحبت بکنم، در مورد و بیام با عاطفه یا با دیگر دختران و پسران ایرانی که خارج از ایران هستن از تجربیاتشون صحبت بکنم، در اعتراض ها باید بیام بشینم سوال بکنم که آقا فلانی اومده مدعی شده انگشتش کردید، بیام به صحبت بکنم، بیام سوال بکنم، بگم که آقا فلانی نمیدونم میگه شما اول فوش خوار مادر به من دادید، شما دادید یا اون دادید. عاطفه کاملا درست میگه، به جای اینکه دوربین ها رو کامراها رو به سمت ایران، فقر، فحشا و کثافتی که جمهوری اسلامی در ایران جاری و هموار کرده، رسانه ها مردم رو دارن خیلی جاها به جون یکدیگر میندازند. رسانه ها کارهای احمقانه میکنن. رسانه ها وظیفه رسانه‌ای خودشون رو انجام نمیدن. عملا شدن نمایندگی نمیدونم یا روابط عمومی برخی از کشورها، چهره‌ها یا خود جمهوری اسلامی. خیلی احمقانه است، خیلی مضحکه که به جای اینکه بیایم به این فکر کنیم، به این بپردازیم که چگونه هرچه زودتر جمهوری اسلامی رو ساقط بکنیم، بخشی در اپوزیسیون، بخش عظیمی در رسانه‌های فارسی زبان خارج از ایران پهلوی ستیزی میکنن و به هر واسطه‌ای تلاش میکنن پهلوی ستیزی رو عمومیت بدن. عاطفه اگر حالت خوب هست میتونی برنامه رو جمع‌بندی بکنی و صحبت پایانی تو بکن. اگر نه که برنامه رو من نمیتونم برنامه رو خودم اینجوری ادامه بدم، چون که نه ببخشید من نه ایموشنال برای چی ببخشید، واکنش طبیعی آدمی زاده است که منم خیلی وقتها گریه میکنم. گریه کردن خیلی قشنگه دخترم، گریه کردن خیلی اتفاق خوشایندی است. من هم خیلی وقتها گریه میکنم. همین دیشب کلی نشستم واسه خودم گریه کردم. بگو عزیز دلم. فقط کانال بی بی سی نیست، کانال من و تو هم همینه. مثلا میاد سریع اون کلیپو پخش میکنه، اولشو پخش نمیکنه، فقط از عمد اونجاشو پخش میکنه که اون میگه من کردم، که یه واکنشی توی ذهن مردم ایجاد بکنه که آی اینا از کرد، این گفت من کردم، یعنی حتما فوش بد داده که گفته من کردم. خب اینطوری یک طرفه به قضاوت نری. اصلا اون کرد لور بختیاری نمیدونم عرب، هر چیزی که هست باشه، چه ربطی به فوش جنسیش داره؟ اصلا آقا تو افغانی، آقا بلوچ، تو هرچی، من در عباسی، آقا ما هیچی نمیگیم. چه ربط؟ مثل یکی میمونه من بیام بهت بگم آقا تو میدونی منجزی هفت لنگا چی هن؟ بیام برات زشته. خب الان اومده این اتفاقا جمهوری اسلامی کاره الان یه درسته ما خراب کردیم سیرک انتخاباتشو، همونطوری که شاهمون گفت، اما اینم یه کار اونا بوده که مغزها رو از این خوشحالی بکشونن سمت اینی که زندگی یه دختر رو بیایم علیکی اینطوری نابود بکنیم. شاید خیلی خوششون بیاد افیم بودن، من خوشم نمیاد. من دارم سالهاست جلو سفارت ها هم کسی منو ندیده. من برای وطنم می جنگم، نه برای تلویزیون، نه برای شاه هم می جنگم، برای وجودش. چون ماها همه باید جلوش بگیم معذرت، زندگی تو گرفتیم، خونتون گرفتیم، معذرت، ما رو باید ببخشی. دعا کنین از اون روز که ببخشه همتونو. خب حالا من که باوری به خدا و پیغمبر ندارم، با دعا و اینا هم کار ندارم، اما این جملت بهش باور دارم. تک تک ماها سرباز ایران و سرباز وطن هستیم. این نکته رو ابتدای صحبتام نمیدونم یادداشت کرده بودم، نمیدونم گفتم یا نه. ژیار در حال صحبت ازش سوال کردم که چرا همونجا اعلام نکرده، اگر تجاوزی به صورت گرفته. گفت که غرورم اجازه نداد در این مورد صحبت کنم. غرور نداره دیگه. اگر همچین اتفاقی افتاده که عاطفه اینجا داره میگه که همچین چیزی نبوده، غرور نداره که آدم باید بگه دیگه. چطور الان غرور به هر حال آدم در شرایط روحی و روانی قرار میگیره که خیلی وقتها شاید یک سری واکنش‌های اشتباه انجام بده. کیارم احتمالاً اونجا عصبی بوده یا هر چیز دیگه بوده که بعدم اومد معذرت خواهی کرد. نمیدونم حالا عاطفه و دوستانش بخشیدن نبخشیدن، اینا به من ارتباطی نداره. من قاضی نیستم. در مورد من و تو که عاطفه اشاره کرد این گونه من نگاه نمی‌کنم که عاطفه گفت، چون که کلیپ‌های اولی که منتشر شد حالا صدا بد بود یا اینکه دقت کم بوده یا اینکه اون بخش بریده شد. فایل‌های خیلی زیادی هم در ایکس فارسی من دیدم که اصلا اون بخش اول رو نداره، از من کردم به بعد هست. در نتیجه حالا بچهای من و تو خودشون جا پاسخی داشته باشن حتما پاسخ خواهند داد. من سخنگوی من و تو نیستم، برای شبکه تلویزیونی من و تو کار نمی‌کنم، ولی خود بچه‌ها حتما اگر ولی دوستانم هستند
بچهای ملی‌گرایی هستن، بچه‌ای هستن که طرفدار سامانه پادشاهی هستن، بچه‌ای هستن که جونشون رو برای ایران و ایرانی دارن میدن. در نتیجه خودشون پاسخی داشته باشن حتما خواهند داد، ولی به باور من شبکه BBC صدای محکم اصلاح طلبها در بیرون از ایران هست. اصلا یه طورایی میشه گفت شبکه 4 یا 5 جمهوری اسلامی، اگر اینو بگیم گزافه نگفتیم. شبکه‌های فارسی زبان سعودی هم که تکلیفشون مشخصه. صحبت پایانی چیزی داری عاطفه؟ پایانی جاوید شاه: درود بر مردم شریف ایران. ملت کبیریم، ایرانو پس میگیریم، چپول مپول هر چی که بیاد آخر ما برنده ایم، چون ما بزرگیم. هر موقع هدف قرار میگیری بدون راه درسته. جاوید شاه، بدرود. آقا دمت گرم. ای به قربون تو بی عشق تو جون سی چنمه ارکف پات نبوسم پتهون سی چنمه من نمهنم تو به مهنی که مخارم تو گلی جون تونی ارتو نبای وام دیگه جون سی چنمه مجد دیرم که دعا ورتون و جون تو کنم ورنه سجاده و تسبیح و قرون سی چنمه تیر مرزنگت خردم و رعدم به جرید ای کر زال بگو تیر و کمون سی چنمه. ای حالا باز ملت نیام بگن بختیاری و با لهجه آبادانی خوندی. ملت شریف ایران درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.